اشکال اون دسته. خب آرزم به حضورتون که اینا فقط گفتم خب به جمالت. درست صحبت کن آقا. حسن زاده این در باز کن، یه هوایی به سر کله اینا بخوره، خواب از سرشون بپره. جناب سروان، آدمیزاد جلو همه چی میتونه واسه، جلو خواب نمیتونه واسه. جدی میگم. میخوام بگیریم بخوابیم، فردا بیام خدمتتون. اگه میتونستین تا فردا صبر کنین، چرا نصف شبی پاشیدین اومدین اینجا؟ جناب سروان، ما اومدیم اینا رو تحویل بدیم که فرار نکنن، وگرنه تو باقی قضایی عجله‌ای نداریم. بگی بالا این سرمو ما رو تحویل بدی؟ جناب سروان، اینا باندن ها. جدی میگم. چته؟ منو بگی بالا ببینم. خودشونو مثل مادر فرزند در آوردن که کسی شک نکنه بهشون. به روح پدرم اگه اینا مادر و فرزند باشن. دکو مدرکتون. اگه راست میگین مدرکی شناسنامه چیزی نشون بدین. کی گفته ایشون بچه منه؟ آها دیدین؟ زد زیرش. جناب سروان اینا دارن میپیچونن. من اصلا بچه این خانم نیستم. اصلا کی گفته هستم؟ چه نسبتی با این خانم داری که این وقت شب باشی؟ نسبتشون شرعیه، فقط یه هوا اختلاف سن دارن. سرامت بگیر بالا بی مزه. میگی بالا اونا. بالاخره شما سه تا پاتون از اینجا بیرون میذاری، یه اختلاف سنی نشونتون بدم حالتون جا بیاد. حاج خانم شما کوتاه بیاد. جناب سروان من خستم، 24 ساعت تو هواپیما، فرودگاه، خیابونا. حالا هم که اومدم خونم با این سه تا قرچمار روبرو شدم. حسن زاده هم بفرمایید قربان. یه چایی واسه حاج خانم بیار، خستگیش دره، یه دونه برای من بیار. اطاعت امر. خب دیگه تا من نپرسیدم کسی حرفی نمیزنه. کی زد تو کله تو؟ این جناب سروان. بعدش این خانم من اصلا نمیشناسم به جون خودم. بفرما. اصلا از بیخ منکر شد. حرف نزن. تو سرابتو بگی بالا. جناب سروان خانم خودشون شاهدن. من کمکشون کردم، باراشونو بریم دم در خونه. همچین که درو وا کردیم دیدم یه دونه چماق اینقدری نواخته شد تو کلم. 4 تا بقیه اینقدری هم خوردم. آخه این درسته جناب سروان؟ تو هم با میله آهنی زدی تو کله این که 14 تا بخیه بخوره. 4 از 14 میشه چند تا؟ 10 تا. حالا با 10 تا بخیه اضافه چیکار کنی؟ اونو بنده نزدم. به کی زد؟ رفیقاش؟ نه جناب سروان خودش زد. اصلا این خانم میتونه میله به اون سنگینی رو بلند کنه بکوبه تو ملاج ما؟ خجالت نکش. آدم اگه خانم کتک بخوره زشت نیست. زشتونه که آدم با 80 کیلو وزن یه میله بخوره تو مغزش، بعد با 14 تا بخیه نتونه اون قاچو ببنده. متشکرم. دم شما گرم. خوب بالشو گرفتی. اساسی. بفرمایید. شما بفرمایید. خب حاج خانم چایتونی که خوردین تشریف میاریم بازداشتگاه تا ایشالله تحقیقات کامل بشه و تکلیف شما هم روشن. یعنی چی جناب سروان؟ یعنی این خانم محترم پاشو بره زندان؟ بگی بالا اونا. جناب سروان از نظر من اشکالی نداره. اگه من زندان نرم جایی رو ندارم برم. این وقت شبم هتل و مسافرخونه خوبم که گیر نمیاد. پس مجبورم برم یه مسافرخونه الکی که با زندان هیچ فرقی نداره. جناب سروان این سه تا خونه این خانمو تملک کردن. خونه مال این خانومه، مال خودشه. بنازم 2 نفریتون اومدین خونه ما دزدی. حالا صاحبخونه هم شدین. شما سه تا تو خونه من بودین بعد ما دزدیم؟ عنایت بفرمایید. شما تو خونه ما بودی یا ما تو خونه شما؟ خونه به نام کدوم یکی از شماست؟ هیچ کدوم، ما مسجریم. جناب سروان خونه به نام منه، اصلا کل آپارتمان به نام منه. پس بفرمایید آقای دشتی بوقه دیگه. آقای دشتی دیگه کیه؟ صاحبخونه ماست. ما خونه رو از اون اجاره کردیم. پس تمام آتیشا از گور دشتی بلند میشه. این آقای دشتی به چه اجازه‌ای باید شما رو اجاره دادن به اینا؟ جناب سروان آقای دشتی مباشر منه. قرار بود در غیاب من واحدای خونه منو اجاره بده به زن و شوهرای جوون، اجاره‌هاش هم برام بفرسته اونور. یه واحدم برای من نگه داره. ولی الان میبینم که ورداشته واحد منو به این 3 تا قرچماق اجاره داده. 3 تا نه و 5 تا. 2 تا از بچه‌ها رفتن کنار دریا. چجوری جاتون شده تو اون خونه؟ مهربون زندگی میکنیم مادر بزرگ.
جناب سروان اصلا قرارشون این بوده که خونه رو به متأهلا اجاره بدن نه به مجردا. 5 تا مجرد به زور جامون شده اون تو. متأهل که باشی میشین 10 تا. 9 ماه بعد میشین 15 تا. تو 5 آپارتمان میشه 15 نفر زندگی کرد؟ اگه میشه چشم. همین فردا صبح ما میریم زن میگیریم. شما ناراحت نباش آج خانم. اگه ما شلوغ پلوغیم در عوضش باقی خونه ها خلوتن. فقط زن و شوهرای جوان توش زندگی میکنن. حسن زاده بله قربان. آدرس و نشونی اینا رو با یه مدرک معتبر ازشون بگیرین تا صبح با دشتی بیان اینجا. اطاعت. مسعود جان کمک کن این چمدونا رو تا دم زندان بیاریم مادر. جناب سروان زندونتون کجاست؟ نمیخواد فعلا بازداشت نیاز نیست. یعنی چی جناب سروان؟ نه یه تجدید نظر کنید شما. من نصف شبی خانمو کجا ببرم آخه؟ جناب سروان هیچ راهی نداره من امشب اینجا بمونم؟ نه برید هتل. البته منزل ما هم هست ولی خب منزل شما نه منزل خودم. منزل خودتونه قابل شماره نداره. ولی ما قرارداد داریم با آقای دشتی. رند دادیم دستش. باشه تکلیف شما هم فردا روشن میشه. دارم براتون. بهش ما هم داری برای شما. خوش اومدی. بفرمایید. بابا اونو بگی بالا من زبونم مو داره. شب بخیر جناب سروان. با اجازه. بفرمایید خانم بفرمایید. ماشین اونجاست. خانم شما شب تا صبح کجا میخواین بگذرونین؟ فکر الان باش بعدن و بعد روش فکر میکنی. خب فکر الان هم دیگه مگه کار دیگه ای هم مونده؟ علل حساب شما باید یه جایی رو پیدا کنید که شب به صبح برسونید همین. میگم فکر الان باش. یعنی تو گشتت نیست؟ آخ گفتین خانم دارم میمیرم از گشنگی. منم والا دارم ضعف میکنم. اون غذاهای لاستیکی تو هواپیما که قابل خوردن نبود. بریم یه جایی یه چیزی بخوریم. آخه کجا بریم نصف شبی؟ کله پاچه خور هستی؟ ایول مگه شما هستین؟ مهمون من. میبرمتون یه جایی که تا حالا تو خوابم ندیده باشین. میشه تو تهران کله پاچه فروشی باش و من نرفته باشم؟ ما شاکریم خانم. بفرمایید. آقا در صندوق رو واکن ببین. آقا دوتاش عقب جا نمیشه. اجازه بده یکیشو بذارم تو. خیلی خوب زود باش. ببخشید اجازه بده من اینو بذارم. بزن در صندوقتون. بفرمایید شما. ببخشید. زود باش. بفرمایید. آقا یه نوار باحال میذاری تخت گاز میری شوش کله پسی ادیسون. چشم. بفهم بریم. چیکار داری میکنی؟ که مغز بردار بذار لای نوستنگک موتورشم بچلو برو بالا میشه عین باسلو. چه شد؟ فکر کنم از باسلوق بدش میومد. رفیقتون چشه؟ هیچی بابا پاچه برید تو گلوش. لقمه رو درش برداشته بود. آخه یه ساعته اخوپیف میکنه اگه خوشش نمیاد بره بشینه تو پیاده رو. این خوشش نمیاد عاشق کله پاچه است. تو یه جفت چشم از اون درشتا و سیاه بردار بیار اینجا ببین چه جوری برات میخوره. من چشم. انصافاً کله پاچش تمیزه. تکه
آدرس رستوران و پیتزا و نمیدونم کله پزی خوب و باید از آدم مجرد پرسید. آدم مجرد بدبخت چشش تو این دنیا دنبال یه چیزه. اونم اگه گفتیم چیه؟ غذای خوب. غذای خوبم غذای خونگیه. غذای خونگی رو زن خونه میپزه. ببینم راستی تو زن عقد کرده ای نامزدی چیزی نداری؟ چرا اینهاش؟ اون چیه؟ جای داغ. اون که مثل جای دندون سگه. سگ چیه؟ اینو خودم گاز گرفتم واسه ترک سیگار، ولی اینو داغ گذاشتم که دیگه به زن و زندگی تحت هر شرایطی چی نندیشم. یعنی زن بی زن. معلومه متحمل شکست عشقی شدی. به شدت، به اندازه لقمه‌ای که سر همین میز خوردیم. راستی چقدر خوردی ما؟ نوش جونتون خانم. ببخشینا جسارته. گفتم اگه اجازه بدیم من بیرون منتظرتون باشم تا شما تشریف میارید. کجا؟ یه سفارش تو بخور. بشین بشین. به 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 چه چشمای خوشگل و قشنگی. بفرمایید بفرمایید. بخور دیگه بخور. خانم بفرمایید. بذار برات لقمه بگیرم. بیا. عینه‌هو باقلواست. بیا عزیز من. اونجوری میکنه. کجا رفت؟ تو ناراحت نشو بابا جون. این اصلا با شیرمیجات مشکل داره. رفت قابلمه‌شو بیاره، چشم هر کی گوسفند در بیاره برای واسه زن و بچه‌اش. بفرمایید. راستی خیلی با نمکی ها. چاکریم. دیگه خدا این نمک هم که به ما نداده بود که تو این دنیا ول معطل بودیم خانم. مسعود خان ببینی حسابمون چقدر شده. چشم. عباس آقا جونم. این حساب ما چقدر شد؟ قابلی نداره. قابل نداره یعنی چقدر؟ 7200. 7200. دلار قبول میکنین؟ کله پاچه و دلار. مسعود خان شما حساب بکنین بعد من بهتون میدم. من؟ خب بله. باشه چشم. چیزه عباس کیفم تو ماشین الان میرم براتون میارم. ای بابا عجب آدم چیزی بیرو زنه. بریم آقا مسعود. چی رو بریم؟ باید پول کله پاچه رو حساب کنیم. ببین من فکر کردم که اگه پول کله پاچه رو من حساب کنم بعدن دیگه روم نمیشه ازش بگیرم، ولی تو که ازش طلب داری. خب بیا این کله پاچه رو حساب کن بعد با هم دیگه یه جا بگیر، چون اگه اینجوری پخش پره بشه دیگه شاید به تو هم چیزی نرسه. آقا مسعود شما هر چقدر که بفرمایید من حاضرم بدم، ولی زودتر اینجا بریم. خیلی خوب پس 7200 فعلا بده، بعد بذار رو حساب خانم دیگه. بده. چشم. بابا همه رو بده بیاد دیگه. 3 4 5 6 انعام هم باید بده بیاد. اینم 8 تومن. دستت درد نکنه. زودتر فقط. بفرمایید. ممنونم خانم. طبقه ششم اتاق 601. متشکرم. خواهش میکنم. شما چند شب میمونید؟ فعلا یک شب. فعلا یک شب. دست شما درد نکنه. خواهش ببخشید این آسانسورتون کدوم بره؟ متاسفانه آسانسور خرابه. ای وای. پس اگه میشه لطف کنید این کارگرتون بگید بیاد کمک کنین بارو بندیل رو ببره بالا، خیلی سنگینه. ایشون هم خوابیدن نمیتونم صدا شما کنم. خب پس اگه میشه طبقه اول یا همکف یه اتاق بدید که اینا رو ما نبریم 6 تا برن بالا. هتل کامل پره. فقط طبقه 6 خالیه. پس برام بگم راننده بیاد کمک کنین اینا رو ببره بالا دیگه. گناه داره مادر جون، اون دل رودش ریخته به هم، چی رو بری صداش کن؟ خودمون میبریم. خودمون با هم؟ بله. دوتایی؟ بله. ای بله. بفرمایید. خانم میخواید کیفتونم من بیارم براتون؟ نه مادر جون زحمتت میشه. دست شما درد نکنه.
خلاصه هرچی خواهرزادم اصرار کرد که بمونم گفتم نمونم، باید برم ایران. نمیدونستم دشتی اینطوری از آب در میاد. بله. 601 خانم. آره رسیدیم الحمدلله. دستت درد نکنه. خواهش میکنم. بله خانم من هیچی میخواستم بگم که میخواید دلاراتون رو من ببرم فردا چنج کنم که مشکل خرید نداشته باشین؟ اتفاقا خیلی فکر خوبیه. بله. الان میرم میاد. دست شما درد نکن. بیا پسرم. همش همینه؟ بله. دست شما درد نکنه. دست شما هم درد نکنه. شبتون بخیر. شب بخیر. شب بخیر. راستی مسعود خان. بله. شما کارت شناسایی تصدیق چیزی همراهتونه؟ بله چطور؟ میدین تا صبح پیش من بمونه؟ بفرمایید لطف کنید خودتون چنجش کنید. حالا چرا ناراحت شدی پسرم؟ بگو ندارم. دست شما درد نکنه. شبت بخیر. بله. خانم جان. بله. خانم جان. بله. بله خلاصه ناصر جون شبیه بود به یاد ماندنی. خوشم میاد که خیلی خریدی. واسه چی؟ بابا جون کتک زدن، تو کلاندری واسه پرونده درست کردن، کلی اسباب اساسی واسهشون حمالی کردی، تهش یه دست کله پاچه بهت دادن. عجب شب به یاد ماندنی. در باقیشو خبر نداری. زمان خانم $500 بهم داد که ببرم واسهش چنجش کنم. پس نگو شب به یاد ماندنی، بگو خره به یاد ماندنی. اونا تا عمر دارن تو رو فراموشت نمیکنن. ببین ناصر یه بار دیگه با من اینجوری حرف بزنی ها دیگه. چند بار؟ ببین ما داریم با کی درد دل میکنیم؟ آقا اصلا نخواستیم با شما درد دل کنیم. بگی بخواب. $500. بابا جون طرف خونه با اون خوشگلی و بزرگی داره و اون وقت تو دلتو خوش کردی به $500. تو واقعا حقته که ببندنت به گاری. خب آره حقم که یعنی یه خورده حق با توه، ولی خب خونش چه ربطی به من داره؟ بابا جون مگه نمیگی مباشرش بهش نارو زده؟ خب مگه نمیگی میخواد مباشره رو ردش کنه؟ مگه نمیگی تو خوشش اومده؟ خب بابا آره. بگو خانم من مباشرت. که چی بشه؟ که چی بشه؟ که بعد یه عمر بدبختی و دربدری بالاخره یه شغل پیدا کنی که یه حقوق ماهیانه بگی. اصلا شاید همین آدم زیر پروالت گرفت به یه جایی رسیدی یه وقت. بابا ایول. آره چند سالش هست؟ ها؟ چند سالش هست؟ نه بابا نه. چی نه بابا؟ بابا ناصر چون زشت این حرفا چی با جای ننه بزرگم مثلا اجاقش هم کوله. تو میدونی من چقدر بچه دوست دارم. نه با بعد حالا کی گفت قرار زنت میشه؟ بس بنال ببینم چی میخوای بگی. بابا جون مگه نمیگی پیرزن مهربونیه؟ خیلی. خب تموم دیگه برو تو کارش. جدی؟ بهش بگو که این مباشره خیانت در امانت کرده. بعدم بگیر همه رو بیرون کن. یه کاغذم از خودش بگیر که بقیه بدونن که با اجازه خودش داره این کارا رو میکنه. دمت گرم. آقا ما رفتیم. کجا؟
حله. میرم هتل پیش زمانه خانم. باید برم دلاراشو چنج کنم. نشد دیگه، نشد، اشتباه میکنیم. چی؟ اول باید بری سراغ خونه. خب مباشره رو پیداش میکنیم. زیرابشو میزنی. خب بعد خب ببینم حالا ما اومدیم و شدیم وکیل زمانه خانم. اون سه تا چجوری از خونه بیرون کنیم؟ ما رفتیم. برو. البته زیادم امیدوار نباش که زمان خانم توی دست با چلفتیو بکنه وکیل خودشا. خیلی شوت میزنی. بیا بابا. آقا من خیلی معذرت میخوام. ببخشید. بفرمایید. آقا واسه چی آشغالا رو ریختی دم در این خونه؟ شما؟ من هیچی. یعنی فعلا هیچی. راحت باشین. اصلا باید آشغال ریخته بشه. برو بینیم بابا. بله. فعلا هیچی. اگه من تا چند روز دیگه گذاشتم کسی اینجا آشغال بریزه، هر چی میگید بگید. برش خیلی خوبه ولی اصلا بهش نمیاد 40 متر باشه. خدا شفاعت میده. متوجه نشدم. بله؟ هیچی بابا، خدا شفاعت میده. بله بفرمایید. دهنتون هم شیرین کنید. اگه من تا چند روز دیگه گذاشتم کسی بیاد آشغال از دم در خونه من برداره. آقا کاری دارین زنگ بزنید. زنگ زدم. زنگشون خرابه. ببینید اون آشش خرابه. مشکل داره زنگشون. خونه دوستام اینجاست. اون سه تا هستن که اینجا میشه همسایه‌تونن دیگه. همونا. بفرمایید خواهش. خیلی ممنون. زور خب نمیخوام چند بار بگم به شما بابا من این کاره نیستم ترک کردم تو نمیفهمید شما بابا میخوام ببریمت دکتر ترکت بدید نمیخوام بخوریمت که ببین زور الکی نزن. جنازتم شده من میبرم بالا. موقع از در خونه میری بیرون که سالم شده باشی. دیگه هم نباشه. با آبروی من بازی نکنیم. من آبرو دارم بابا. اصلا میدونی چیه من ترک میکنم. خودم میرم ترک میکنم. به شرفم خواستم ترک کنم. اینجا نه. ببینم. آقا چی شده؟ میخوام ببریم ترکش بدیم. اینجا؟ نه طبقه اول انستیتو آقای دکتر. اینجا که آخه خونه زمان خانومه. برو بالا دیگه. آقا بفرم. ای بابا. بابا پدر من اینجا مسئولیه مال زمان خانومه. چه خبره؟ آی دکتر به ناموزت قسم من این کاره نیستم. اما من این کارم. بیاریدش تو. برو تو. حیاتون خدا برسیم خمر بکشن بابا من
شما نمیاد تو؟ من با اینا نیستم ببخشید. پس بیا تو منتظر بمونید. منتظری چی آخه؟ نوبت. بعد اول معاینتون کنم ببینم به چی آلوده هستید. آقای دکتر این حرفا چی آلوده؟ من آلوده نیستم، اصلا من این کاره نیستم. کدوم معتادی تا حالا گفته که من این کار هستم؟ بیا تو. آقا یه لحظه اجازه بدین، ایشون آلوده است که اونجاست. آقا یه لحظه اجازه بدین. ایشون حالش بعد بیرونم داشت میمرد، تشنج داره، میمونه رو دست تا اورژانسی. اول به اون برس، من اینجا هستم در خدمتتون. در نری فقط. چشم هستم در خدمتتون. ببخشید پروین پایینه؟ بله. پروین پایینه؟ پروین خانمو نمیشناسمشون ولی یه خانمی دیدم چند دقیقه پیش اینجا رد شدن. خانم کیه؟ مگه با خانم کار نداره؟ خودتون گفتین پروین. آها علی؟ آرایشگاه پروین. آقا جون بهش بگو شلوار هنوز مارک نخورده، مارک کمونه. یه 700 تا مارک مهدی شاپون بفرسته، 1000 تا مارک کره. تا اینا رو بزنی تو ماشین، بقیه‌اش هم آوردم. متوجه نشدم. برشون خودم بهش میگم. تو ماشین رو بردار بیا تو حیاط، اینا رو بار بزن فعلا. دست نکنی خودم هستش. اونجا گفتن یه 700 تا شلوار مثل اینکه کم آوردن، قیمتش هم گفتن 1800 مارک. مارک؟ من بی تقصیرم، ایشون گفتن. اون هنوز فرق اسکناس 500 تومانی 1000 تومانی تشخیص نمیده. اون موقع به مارک و دلار میخواد پول بگیره. عجب نامردیه. اون بالا من حالی از این بچه کورو بگیرم. عزت بیا بیرون ببینم. چطوری؟ شاگردته؟ حالا دیگه جنس و تبدیل نده پولشو میخوایی؟ کی من؟ چی پیغام میدی به شاگردت که من بگه؟ من غلط بکنم چیزی. من فقط به این شاگردت گفتم بگو مارک کم آوردیم. مگه شاگردت نیستی؟ نه. وایستا ببینم. تو با کی کار داری تو این ساختمون؟ من فامیل آقای دشتی ام. از چطور من تا حالا ندیدمت اینجا؟ بلکه من تازه اومدم. فامیل زنشی؟ بله فامیل زنشم دیگه. طبقه بالاست. طبقه بالاست؟ فامیلتون دیگه، زن دشتی. بله میدونستم خودم، خیلی ممنون. سلام علیکم خانم، حال شما خوبه؟ شما؟ من مسعودم دیگه. آقای دشتی خوبن؟ سلام. سلام. آقای دشتی هستن؟ نه خیر آقامون نیستم. ای بابا به من گفتن آخه اینجان. کی گفت؟ یه دوستی دارم که همیشه باهاش یه قدی داره، نوک اسمش نوک زبونم بود. صفدر افسنجونی؟ آفرین صفدر رو من گفت که اینجاست. اون آدرس اینجا رو کجا داره؟ خانم خب دوست صمیمیشه، مگه میشه ندونه؟ آخه آدرس اینجا رو هیچ کس نداره. من بیگناهم، من گفتم که با دشتی کار دارم، اونم صاف آدرس اینجا رو به من داد. خدا مارگم بده. تلفن صفدر رو داری؟ نه خانم تلفنشو ندارم ولی میبینم ایشون. تو رو خدا اگه دیدینش بهش بدین دیگه آدرس اینجا رو به هیچ کس نده. زن دشتی میاد اینجا زندگیمو با آتیش میکشه. زن دشتی؟ چی بگم بالا؟ خب برادر من شطور سواری که دلا نمیشه. بله اصلا دلا نمیشه. اتفاقا من با آقای دشتی بارها گفتم دشتی جان قتل که نکردی که زن گرفتی، بیا با همه اعلام کن که بابا هم این زنمه هم اون زنمه. خانم زبونم مو در آورد بس که بهش گفتم. من نمیدونم چرا اینجوری میکنه. آره والا خدا خیرت بده. خواهش میکنم. پس من با عزت مرخص میشم. خداحافظ. آقا نگفتیم آقامون چیکار داشتیم؟
خانم این صفدر هست، خیلی آدم مشکوکیه. فقط خواستم بهتون بگم که حواستون بهش باشه. این آدم خطرناکیه. من گفته باشم ها. اصلا خداحافظ شما. خداحافظ. من گفتم این صفدر یه کاسه زیر نیم کاسشه ها. مبارکه سلامتی. خیلی مبارکه. ببخشید آقا برو کنار، واسه چی میاد کار؟ ببخشید داشتم میرفتم بیرون. برو بابا، در بالاست. ببخشین شما هم یک بار دیگه بریم بالا بیایم پایین. بابا خسته شدم، چند بار این پله ها رو برم و بیام. یادگاریه، بذار خوب در بیاد. بریم بالا. چشم خانم. اول زندگی چشم نگو، بدبخت میشی. فرمایید. سلام. خیلی خوش اومدید. سلام. احوال شما چطوری؟ چه خبر؟ خوبی؟ آقا 6 کو میگیری برای مسئله؟ دستت درد نکنه. بفرمایید. سلام خانم. مسعودم. خوبی شما؟ قربونتون برم. بله چه خبرها؟ من که خبرهای خوش دارم براتون خانم. بله آماده باشین که با هم دیگه بریم. آره من میام بالا کمکتون میکنم که بریم. تو راه براتون تعریف میکنم. بله شما فقط سریع آماده بشید، الان من میام بالا کمک میکنم با هم دیگه بریم. قربان شما، خدافظ. اومدم. آقا دست شما درد نکنه. بله از آسانسور میتونی استفاده کنی. بالاخره درست شد این آسانسورتون. بس یه لطفی کن، یکی از این کارگرات بفرست بیاد بالا که با هم دیگه کمک کنیم چمدونا رو بیاریم پایین. متاسفم. تو مرخصی ام. خب باشه، با آسانسور میارمشون پایین. عذر میخوام، آسانسور مال حمله بار نیست. بار بیشتر از 25 کیلو و بعد از راپله بریم پایین. خب 25 کیلوش میکنم میارم پایین. چه فرقی میکنه؟ مجموعش 200 کیلو میشه باز. هیچ فرقی نمیکنه. حالت خوبه؟ ممنونم. معلومه خوبی. اگه آسانسور خرابه بگو خب خرابه دیگه. بچه گیر آوردیم ما رو. اصلا نخواستیم. خلاصه خانم آقای دشتی اونجا رو کرده پاساژ. باید میدیدین. خانم بفرمایید، خیلی دیر شده، تشریف بیارین. باید عجله کنیم. یک دشتی بسازم که 10 تا دشتی از بغلش داره. خانم یه چیزی میگم، جسارت نباشه. به نظر من شما حقتونه. آدم نباید به هیچ عهد و نافی اعتماد کنه. من به 2 تا چشم هم اعتماد ندارم. بله یعنی نه ببینید آدم خب به هر حال نباید این قضاوت این شکلی هم بکنه. خیلی هم هستن که قابل اعتمادن. من به هیچ کی اعتماد ندارم. هیچ کی. دلارا رو چنج کردی؟ بله الان میدم خدمتتون. این بفرمایید. یه دونه چک پولم براتون گرفتم که راحت باشین. بفرمایید. شما چمدونا رو ببر پایین تا من اینا رو میشمارم. شمردم ها. تا خودم نشمارم مطمئن نمیشم. میگم خانم چطوره با من تا پایین بیاین؟ یه وقت تو راه اینا رو بر ندارم با خودم ببرم. اگه با من باشی مطمئن تره نه؟ راست میگی مادر، باید میام. ولی به شرط اینکه بد اخلاقی نکنی.